میخوایم بریم خودمون معرفی بفرمایید. به دمت گرم، مرسی، خیلی ممنون، خیلی لطف کردید. دست شما در خانم معلم، خانم مهندس، خانم دکتر معلم شنا شعرتون رو بخونید و ما همه خود معلم کن. بگذرد شبانی Iran Discovery. مرسی، میخوایم بریم خودمون معرفی بفرمایید و بعد بریم سراغ اسرا. فاطمه اسرا میشنوید. یلدا بهانه‌ایست تا در کنار هم باشید و انار محبت را داد کنید. دید موسی یک شغالی را به راه، او همی گفت ای خدا و ای اله، تو کجایی تازه محمد شاکرت، چاروبت دوزم کنم شادش دارد، دستکت بوسم امانم آیکت، وقت خواب آید بروم جایکت، ای خدای من برای جان من، جمله فرزندان و خان و غم من، ای صدای تو همه مفاینم، ای قیامت ای حیات ای پای من، گر تو را آگاهی آید پدید، من تو را غمخوار باشم همچو خویش. گفت موسی تا خیره سر شدی، خود مسلمان ناشده آخر شدی، این چه جای است و چه پست است و خوشا، حمله ای اندر دهان خود فشار. گفت ای موسی Iran Discovery. ای
به دمت گرم مرسی خیلی ممنون خیلی متشکرم تشویقشون بفرمایید دیگه پر انرژی دکتر کریستیانو رونالدو تویی؟ شما؟ معلمش شدم خیلی میدونه پول تو چیه علی درنگی خیلی خوب حالا ناخونخواه قبول نیست قبوله؟ به افتخارش یه دست بزنید بفرمایید به خیلی لطف کردید دست شما در خانم معلم خانم مهندس خانم دکتر معلم شنا خب بریم دو تا از دختر خانم ها اینجا داوطلب شدن یه لحظه بیام بالا صدا رو بدید اوکی بیام بالا دختر بلا بیاد آره صدا بیاد حاج علی بذار بیاد خب دو تا دختر خانم بیاد الان تو آقایان داماد گفتن دستشون بالا بیا تا جایزه تو عروس خانم بید انشالله نه جهان رو بچه هستی افر شما عروس خانم خب بفرمایید شعرتون رو بکنید و ما اما خودمون عروس خانم Iran Discovery. دارو اسم دختره؟ پسره ولی یه دختره دندون تعلا یا نه سریع تمام شد 30 ثانیه دیگه Iran Discovery. Pasar,
Iran Discovery. یه ریمیکس دیگه میشنویم و بریم. همه بگن بچه ها پوشکو بریم 3 2 1. Iran Discovery. عالی بود. دوستان چی یاد گرفتیم از این؟ خب بگو الان چی یاد گرفتی از این؟ آفرین. چی بود؟ این همین اجرا کن. این اجرا کن. میبینی چقدر شاگرد تحویل جامعه دادی؟ آفرین آقا. جایزشو بدین آقا.
شما مبارکتون باشه تشریف بفرمایید. ما یک خواننده بسیار خوبی داریم. آقای مرتضی سلیمی میخواد یک نکته رو برای ما اجرا کنه. برگردیم ببینید که این مسابقه بین آقایان شما آماده باش آماده باش شما آماده باش شما Iran Discovery. بریم مرتضی سلیمی سلام خدمت شما چقدر با انرژی یه از اتفاق خودتون بزنید ببینم. مرسی چقدر قشنگی شما چقدر با این من از این موقعی که اصلا دارم نگاه میکنم واقعا انرژی داریم. ببینید سرک با هم اجرا کنیم هم بلدیم با هم بکنیم خیلی قشنگ‌تر میشه. بازم به افتخار توضیح هستیم. لحظه حالا با انرژی هم